سلام، حالتون چطوره؟ من سارا هستم از کانال سارامون. به کانال ارباب حلقه خودتون خیلی خوش اومدید. بزن بریم سراغ موضوع خفن و جذاب امروز. خب بحث امروزمون راجع به گالومه. میخوایم درباره سرگذشت گالوم حرف بزنیم. اول بزن بریم سراغ یه تریلر خفن از این شخصیت عجیب و غریب ببینیم و برگردیم درباره‌اش حرف بزنیم. سال از افتادن حلقه از دست ایسیلدور تو دریاچه میگذره تا اینکه حلقه صاحب جدیدی رو به دام خودش گرفتار میکنه. 2 هابیت به اسمهای دیاگول و اسمیگل تو همون دریاچه ماهیگیری میکردن. دیاگول قلاب ماهیگیری رو تو دریاچه میندازه و متوجه میشه که ماهی بزرگی رو تو دام انداخته. ماهی با تلاشاش برای رهایی دیاگول رو تو دریاچه پرت میکنه. وقتی که از اعماق دریاچه دست خودش رو از قلاب ماهیگیری که هنوز ماهی اونو میکشه رها کرد، متوجه حلقه قدرت که پنهان شده بود شد. اونو برمیداره و از دریاچه بیرون میاد. اسمیگل پیشش میاد و وقتی که حلقه رو تو دست دیاگول دید جذبش شد و میخواست حلقه رو از دیاگول بگیره و مال خودش بکنه. اون دیاگول رو خفه میکنه و میکشه. اسمیگل تنها میره خونه و متوجه میشه وقتی که حلقه رو تو دستش میکنه نامرئی میشه و خانوادهش متوجه حضور اون نمیشن. اسمیگل از این اتفاق برای آزار و اذیت هابیت‌های دیگه و مردم و خانوادهش استفاده میکرد. اون به شخصیت منفوری تبدیل شده بود، جوری که تو زمان نامرئی بودن مردم به اون لگد میزدن. مادر بزرگ و بستگانش اون از خانواده اخراج کردن و حتی مردم از اون میخواستن که اونجا رو ترک کنه. به خاطر اینکه اسمیگل صدای خرخر از حنجرش شنیده میشد به اون لقب گالوم رو دادن. 500 سال بعد از اینکه گالوم حلقه رو به کوههای مهالود برده بود، هابیتی به اسم بیلبو بگینز از شایر تو سفری که با دورفا داشت تو غار گالوم گم شد. دقیقا این صحنه رو تو فیلم‌های هابیت ها میتونید ببینید. بیلبو حلقه رو پیدا میکنه و توی جیبش میذاره ولی تو دام گالوم میفته. گالوم برای وقت کشی بیلبو رو به یه بازی معمایی دعوت میکنه که اگه بیلبو ببره راه خروج رو به بیلبو نشون بده و اگه باخت بیلبو رو بکشه و بخورتش. ولی بیلبو خیلی اتفاقی بازی رو از گالوم میبره و با یه معما گالوم رو گیج میکنه و از دستش فرار میکنه. گالوم که فکر میکرد هنوز حلقه پیششه، بعد از فرار بیلبو بگینز از غار فهمید که بیلبو اونو برداشته و باعث عصبانیت و نفرت گالوم میشه. سارا
گالوم در حال جمع کردن ارتشش بود و میخواست دوباره قدرت خودشو به دست بیاره تا قوی تر بشه. البته دنبال حلقه یگانه هم بود. حلقه 60 سال پیش بیلبو موند، ولی با قوی شدن سارون حلقه میخواست به صاحبش برگرده. حلقه صدای اربابش رو شنید و آرزو داشت دوباره پیش سارون برگرده. گالوم دنبال بیلبو میگشت و به اربور میره ولی پیداش نمیکنه. فقط میفهمه که بیلبو اهل شایره. گالوم به سمت سیاه بیشه برمیگرده ولی متوجه میشه داره به سمت جنوب میره. سارون به همه نیروهای پلید دستور داده بود که به سمتش بیان و گالوم هم به خاطر همین دستور اونجا بود. بعد از سالها گالوم به موردور میرسه و گذرگاه مخفی عنکبوت بزرگو پیدا میکنه. ولی اورک‌های سارون اونو دستگیر میکنن که بعد از شکنجه‌های زجرآور گالوم به اونا میگه که حلقه تو شایره پیش بیلبو بگیر. بیلبو هم طبق نصیحت گاندالف حلقه را برای برادرزادش فرودو به ارث میذاره. من میگم چرا سارون حلقه را به من داده؟ که اونا هم حلقه را برای دور نگه داشتن از سارون به ریوندل میبرن. الرون هم که یکی از جنگجویان بزرگ الفه میگه که حلقه نباید توی ریوندل نگهداری بشه. در نتیجه یک جلسه تشکیل میده با همه نژادهای دنیای ارباب هراها. یاران حلقه هم قبول میکنن که حلقه را برای نابودی به کوه نابودی ببرن. سارون گالوم رو آزاد میکنه تا به کمک اون به حلقه برسه. آراگون گالوم رو تو بادلاق‌های مرگ دستگیر میکنه، اونو با طناب میبنده و با خودش به سیاه بیشه میبره و ترانویل قبول میکنه که اونو زندانی کنه. گاندالف به سیاه بیشه میره و از گالوم بازجویی میکنه و از قضیه کشته شدن دیاگور و تعقیب کردن بیلبو و اسیر شدن توسط سارون باخبر میشه. آخرش هم گالوم همونجا پیش الفا ول میکنه و میره. خادمان سارون که باخبر میشن گالوم توسط الفا زندانی شده، تو فرصت مناسب که گالوم بالای یه درخت بلند قرار داشت به الفا حمله میکنن و گالوم از دست اونا فرار میکنه. گالوم یاران حلقه رو از معدن موریا تا وقتی که فرودو و سم تو اعماق کوه‌ها تنها میشن تعقیب میکنه و اونجا به اونا حمله میکنه و تلاش میکنه حلقه رو دوباره مال خودش بکنه. ولی فرودو و سم ظاهرا اونو رام میکنن که بعدش گالوم راهنمای اونا تا کوه نابودی میشه. ولی اون فقط منتظر فرصت مناسبیه تا حلقه رو به دست بیاره. البته محبت‌های فرودو باعث میشه که گالوم دو شخصیتی با خودش درگیر بشه. فارامیر از فرماندهان گندور فرودو و سم رو پیدا میکنه و به یه غاری میبره. گالوم اونا رو تعقیب میکنه و حوضچه ممنوعه رو پیدا میکنه. فرودو اونو صدا میزنه و وقتی گالوم نزدیک اون میشه سربازای فارامیر اونو دستگیر میکنن. گالوم فکر میکنه تقصیر فرودو، به خاطر همین ازش کینه به دل میگیره. اون فرودو و سم از راه پلکان مارپیش تو میناس مورگول راهنمایی میکنه و وقتی هابیتا تو بالای پلکان استراحت میکنن وارد غار شلوپ میشه و بهش میگه که گوشت تازه براش آورده. اون با خودش فکر میکنه که وقتی شلوپ گوشت اونا رو بخوره میتونه حلقه رو از بین لباسا و استخونای فرودو پیدا کنه. هابیتا وارد غار میشن و شلوپ به اونا حمله میکنه. گالوم که قول داده بود به فرودو صدمه نزنه این کار رو به شلوپ واگذار میکنه و خودش با سم درگیر میشه. اما سم قوی بود و گالوم رو مجبور به فرار میکنه. شلوپ گردن فرودو رو نیش میزنه و فرودو بیهوش میشه و بعد از رفتن شلوپ اورک‌ها که در حال گشت‌زنی بودن فرودو رو پیدا میکنن و به برج نگهبانی کرید اونگول میبرن. سم دنبالش رو میکنه، توی فرصت مناسب فرودو رو نجات میده و با هم به سمت کوه نابودی میرن. البته دم کوه نابودی گالوم دوباره به اونا حمله میکنه ولی فرودو فرار میکنه، از کوه بالا میره و سم تهدیدش میکنه. گالوم طلب بخشش میکنه و سم اونو رها میکنه. فرودو هم یه جورایی تو دام حلقه میفته و میخواد اونو دستش بکنه که گالوم به جون فرودو میفته که یه جنگ نهایی بین فرودو و گالوم تو پرتگاه کوه نابودی میشه.
گالوم انگشت فرودو که حلقه تو دستش بود و قطع میکنه و حلقه را از دست فرودو بیرون میاره، ولی بعد از به دست آوردن حلقه از خوشحالی تعادل خودش رو از دست میده و تو گودال آتشین سقوط میکنه. خب قبل از اینکه ویدیو این هفتمون رو تموم کنیم، خواستم آخرین خبر رو در مورد فیلم ارباب حلقه ها شکار گالوم بگم و اونم اینکه اندی سرکیس کارگردان و بازیگر نقش گالوم گفته که این فیلم 1 سال تأخیر میکنه، یعنی سال 2026 فیلم برداری فیلم شروع میشه که به مدت 7 ماه هم طول میکشه. به خاطر همین زمان اکران فیلم به جای سال 2026 با 1 سال تأخیر یعنی 2027 میشه. البته به نظر من این میتونه بازارگرمی باشه، با خاطر اینکه اینجوری طرفدارای مجموعه ارباب حلقه ها رو تشنه تر نگه میدارن و همچنین باعث میشه وقتی که فیلم اکران بشه از فیلم استقبال بیشتری بشه. البته سازنده ها و تولید کننده های فیلم به بیننده ها نمیگن. بعضی وقتا فیلمنامه‌ای که به کمپانی تولید کننده فیلم میفرستن چون یه جورایی نظرشون رو جلب نمیکنه مجبور میشن دوباره تو فیلمنامه تغییرات ایجاد کنن تا فیلم جذاب بشه، همین باعث میشه زمان ساخت و اکران فیلم عقب‌تر بیفته. چطور بود؟ به نظرم کلی در مورد گالوم میشه حرف زد، ولی خب باید منتظر بمونیم که فیلمش چجوری میشه و قراره چه چیزایی بیشتری بهمون بگه. و قبل از اینکه خداحافظی کنیم اگر دوست داشتید لطفا منو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا از ویدیوهای خفن ارباب حلقه‌مون جا نمونید. دوستتون دارم. خداحافظ.